سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم حقایق علمی رو در مورد مصرف تخم مرغ با شما در میون بذاریم. برای چندین دهه است که در مورد تخم مرغ محققان اطلاعات متناقضی ارائه دادند. سوالاتی همچون آیا تخم مرغ برای قلب شما خوب است یا بد، و یا سطح کلسترول رو افزایش میده، و یا اینکه به طور کلی از مصرف تخم مرغ باید اجتناب کرد. این سوالات میتونه باعث سردرگمی بشه و در این ویدیو قصد داریم از دید پژوهشگران و علم نوین امروزی به حقیقت در مورد تخم مرغ و بیماری قلبی خواهیم پرداخت. همچنین در مورد مشکلات اصلی که ممکنه با تخم مرغ به وجود بیاد بحث خواهیم کرد و با شواهد علمی به اثبات خواهیم رساند. با ما همراه باشید تا دانش و اطلاعات مورد نیاز و مهم در این زمینه را به دست بیارید. در سال 1961 دکتر انکل کی در ایده ای را معرفی کرد که چربی‌های اشباع شده و کلسترول غذایی باعث اصلی بیماری قلبی میشن. این ایده به سرعت به یک شعار تبدیل شد، حتی با شواهدی که خلاف این ایده را ثابت میکرد رواج پیدا کرد. امروزه گفتگو و بحث‌های بسیاری از طرف پزشکان و دانشمندان در مورد این سوال رواج داره که آیا کلسترول و چربی‌های اشباع شده واقعاً علل واقعی بیماری قلبی هستند؟ به عنوان مثال در مطالعه معروف روتردام در سال 2004 محققان نرخ پایینتری از بیماری قلبی رو در شرکت کنندگانی که مقادیر بیشتری تخم مرغ، پنیر، کره و جگر مصرف می‌کردند پیدا کردند. این غذاها به طور سنتی به عنوان غذاهای کلسترول بد شناخته میشد و در واقع نشان میده که به طور بالقوه کلسیفیکاسیون که فرایندی است که در اون کلسیوم در بافت بدن انباشته میشه و باعث سرخ شدن بافت ها میشه در قلب کاهش پیدا میکنه. شواهد در این زمینه نشان میده که فرانسوی ها بیشترین مصرف کننده منظم کره و پنیر پرچرب هستند، اما سطح پایینی از بیماری قلبی دارند. از نظر آماری تنها 50% از فوت شدگان حمله قلبی سطح کلسترول بالایی داشتن رو نشان داد که ثابت میکنه 50% دیگر در محدوده توصیف شده قرار داشتند. جالب اینجاست که برخی شواهد حتی نشان میده کسانی که کلسترول بالاتری دارند ممکنه در واقع عمر طولانی تری داشته باشند. به عنوان مثال یک مطالعه دیگر در سال 1992 توسط دانشمندان آمریکایی نشان داد که کلسترول پایین نشانه‌ای از افزایش مرگ و میر ناشی از بیماری‌های گوارشی و تنفسی است. همینطور تحقیقات به نظارت بر روی بیش از 100,000 نفر فرد سالم ادامه داره که به مدت 15 سال مشاهده شد که افراد با کلسترول پایین به دلیل بیماری‌های عفونی بیشتر در بیمارستان بستری می‌شدند. به طور مشابه یک متاآنالیز در سال 2003 از 23 مطالعه در نشریه BMG نشان داد که سطح LDL با غلظت پایین کلسترول در نتیجه مصرف استاتین ها کاهش یافته. در مقایسه با بیمارانی که غلظت کلسترول بالایی دارند به طور قابل توجهی بیشتر در معرض خطر ابتلا به سرطان بودند. این مطلب بر این ایده تاکید میکنه که حفظ کلسترول پایین لزوماً بهترین روش نیست، در حالی که خود کلسترول ممکنه عامل آسیب نباشه، اما مشکلاتی که در طول زمان به وجود میاد کلسترول آسیب دیده یا اکسید شده رو به وجود میاره. اکسیداسیون زمانی اتفاق میفته که ذرات کلسترول در معرض رادیکال‌های آزاد قرار بگیرن و مولکول‌های ناپایداری رو بسازن که به سلول‌ها و بافت‌های بدن آسیب میرسونن و از طریق سیگار کشیدن، غذاهای فست فود و عوامل دیگه رخ میده. وقتی ذرات کلسترول اکسید میشن، عملکرد سلولی رو مختل میکنه و تحریک التهابی رو افزایش میده و همین امر مسبب بیماری‌های مختلف میشه. ذرات اکسید شده بیشتر مستعد تجمع و آسیب دیواره‌های شریان هستند. رسوبات پلاکی رو تشکیل میدن و همین امر باعث تنگ شدن و عدم انعطاف پذیری عروق میشن و در نتیجه منجر به شرایطی به نام تصلب شرايين میشه. در واقع این نکته مطلب مهمی رو به ما میآموزه، اینکه به جای توجه به سطح کلسترول باید به کیفیت کلسترول نگاه کرد. اما به طور خاص در مورد تخم مرغ چطور؟ یک کارآزمایی منتشر شده در مجله تغذیه نشان داد که خوردن 3 تخم مرغ در روز در واقع کیفیت کلسترول رو در افراد دارای اضافه وزن بهبود بخشید.
محققان 28 مرد که دچار اضافه وزن یا چاقی بودند رو انتخاب کردند و همگی از رژیم کربوهیدرات محدود پیروی کردند، در حالی که 50% از آنها 3 تخم مرغ در روز مصرف می‌کردند. نتیجه آزمایش نشان داد که هر دو گروه به دلیل محدودیت کربوهیدرات خطر ابتلا به سندروم متابولیک رو کاهش دادند. با این حال گروهی که تخم مرغ مصرف کردند همچنان سطح HDL کلسترول اونها به عنوان کلسترول خوب شناخته شد و افزایش پیدا کرد. نقش HDL انتقال کلسترول اضافه از جریان خون به کبد برای پردازش و حذف از بدن است و کل سیستم رو در هماهنگی حفظ میکنه. بنابراین ممکنه بپرسید چه چیزی باعث میشه تخم مرغ اینقدر مفید عمل کنه؟ یکی از قابل توجه ترین مزایای تخم مرغ محتوای پروتئین با کیفیت بالای اونه، از جمله وجود 9 اسید آمینه ضروری. اسیدهای آمینه برای عملکرد مختلف مانند رشد ماهیچه‌ها، ترمیم باف و عملکرد سیستم ایمنی ضروری هستند. پروتئین کامل تخم مرغ منبع ارزشمندی از انرژی و از سنتز هورمون‌ها و آنزیم‌ها پشتیبانی می‌کنه. تخم مرغ همچنین منبع عالی چربی‌های سالم از جمله چربی‌های تک غیر اشباعی و چند غیر اشباعی هستند. این چربی‌ها برای عملکرد مغز، تولید هورمون و جذب ویتامین‌های محلول در چربی حیاتی هستند. علاوه بر این تخم مرغ حاوی اسیدهای چرب امگا 3 است که برای سرکوب التهاب، عملکرد مغز و کاهش خطر بیماری قلبی شناخته شده هستند. همینطور سرشار از ویتامین‌های K، E، D، A و B هستند. اینها ویتامین‌هایی هستند که به بینایی سالم، تقویت استخوان‌ها، عملکرد صحیح و هدایت بدن رو به عهده دارند. همچنین حاوی مقدار مناسبی از مواد معدنی مانند آهن، روی و سلنیوم میباشند که برای تولید گلبولهای قرمز خون و سلامت سیستم ایمنی بسیار مهم هستند. تخم مرغ یکی از بهترین منابع طبیعی کولین میباشه. کولین برای تشکیل قشای سلولی حیاتی است. این امر به ویژه در دوران بارداری مهمه، زیرا از رشد مغز جنین حمایت و به جلوگیری از نقص لوله عصبی در زندگی جنین نقش مهمی را ایفا میکنه. کمبود کولین باعث تعدادی از مشکلات از جمله بیماری کبد چرب، زوال عضلات، افزایش سطح هموسیستئین و افزایش خطر بیماری قلبی عروقی، مشکلات کلیه و لوزر معده می باشه. بنابراین خوردن تخم مرغ راه خوبی است برای دریافت کولین کافی و جلوگیری از کمبود آن. علاوه بر این آنتی اکسیدان های ویژه موجود در تخم مرغ مانند لوتئنین و زاگزانتین با محافظت در برابر دژنراسیون ماکولا و آب مروارید سلامت چشم رو تقویت میکنه. در نهایت تخم مرغ دارای شاخص گلیسیمی پایینیه، به این معنی که باعث افزایش سطح قند خون نمیشه و این برای جلوگیری از دیابت مهمه. تا اینجا مزیت تخم مرغ رو بررسی کردیم. در ادامه نکات احتیاطی رو در مورد مصرف تخم مرغ مورد بحث قرار خواهیم داد. اما قبل از اون لطفاً دکمه لایک رو بزنید تا از این طریق به دیگران هم کمک کنید تا این ویدیو رو تماشا کنند. هنگام انتخاب غذا مهمه که نه تنها نوع غذا بلکه نحوه تولید اون رو نیز در نظر بگیرید. به عنوان مثال مرغ‌های مرتعی یا مزرعه‌ای دارای مزیت خاصی هستند. این مرغ‌هایی که در مزرعه رشد می‌کنند تخم‌هایی تولید می‌کنند که حاوی اسیدهای چرب امگا 3، ویتامین D و ویتامین E هستند و سایر مواد مغذی ضروری در مقایسه با تخم مرغ‌های پرورشی که در قفس رشد کنند مزیت خاصی دارند و این به این دلیله که مرغ‌های رسمی در محوطه باز می‌توانند آزادانه در زمین برای پیدا کردن طیف متنوعی از دانه‌ها گردش کرده و رفتارهای طبیعی خود را انجام بدهند. اما در مقابل مرغ‌های پرورشی در قفس معمولاً در فضای کوچک و محدود رشد می‌کنند و قادر به حرکت نیستند و فقط توسط خوراک‌های فراوردی شده تغذیه می‌شوند. در این مورد مثال می‌آوریم. انسانی را تصور کنید که در قفسی محبوس شده و قادر به خوردن غذاهای طبیعی یا راه رفتن و ورزش نیست. مسلماً این فرد فرزندان سالمی رو به دنیا نمیاره.
در واقع همه اینها به کیفیت بهتر تخم مرغ و فواید بیشتر هنگام خوردن اون کمک میکنه. اکنون ممکنه بپرسید آیا واقعا این تفاوت بسیار زیاده؟ پاسخ مثبته، چون در سال 2019 محققان به چگونگی واکنش بدن افراد به غذاهای حیوانی که در شرایط مختلف پرورش یافته بودند پرداختند. این مطالعه نشان داد که خوردن غذاهای مشابهی مانند تخم مرغ، پنیر، گوشت گاو و کره از حیوانات پرورشی نتیجه متفاوتی در نشانگرهای مهم سلامتی انسان داشت، از جمله سطوح اسید لینوئیک مزدوج، اسیدهای چرب امگا 3 و عوامل التهابی نشانگرهای این مشکلات میباشند. به عبارت دیگر، اگر یک تخم مرغ پرورشی که توسط مرغ‌هایی که با هورمون استروئید و آنتی بیوتیک تزریق شده تغذیه میشوند، امگا 3 بسیار کمی دارند و در نتیجه التهاب در بدن رو افزایش میدن و از سوی دیگه تخم مرغ رسمی که با مرغ‌هایی که در مزرعه رشد کردند سرشار از امگا 3 میباشد و نشانگرهای التهابی رو در بدن کاهش میدن. محققان به این نتیجه رسیدن که روش پرورش حیوانات در واقع منجر به اثرات قابل توجهی بر سلامت انسان میگرده. در واقع اینجا بحث خوب و یا بد بودن تخم مرغ نیست. سوال اینه که آیا شما تخم مرغ با کیفیت مصرف میکنید؟ مسلماً انتخاب ساده خرید تخم مرغ رسمی به نفع سلامتی شماست. در پایان روند مشابهی را میتوان در بسیاری از غذاها اعمال کرد، مثل مصرف گوشت گاو تغذیه شده با علف که دارای سطوح بالاتر چربی‌های سالم و سطوح کمتری از ترکیبات ایجاد کننده التهاب در بدن میباشد. همینطور در مقایسه با گوشت گاو تغذیه شده با غلات یا سویا هستند. همینطور در مورد ماهی‌های صید شده آزاد نسبت به ماهی‌های پرورشی که اغلب با آنتی بیوتیک در استخر درمان می‌شوند و در شرایط محیطی کوچک پرورش پیدا می‌کنند سالم‌تر هستند. رژیم غذایی مختلف و محیط‌های زندگی باعث میشه که ماهی‌های صید شده آزاد دارای مشخصات مواد مغذی بهتر و خطرات بالقوه کمتری برای سلامتی باشند. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.